دکتر ببخشید من زیاد سوال میکنم. نه خیر اختیار داری. مرحوم عبوی همیشه میفرمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله. میفرمودن کسی که همش سوال میکنه ممکنه بگن که یه تخته کم داره. ولی اونی که سوالشو نکنه تا آخر عمرش یه تختش کم میمونه. پوشن شد تخت مخته این فساد کم داری. آیه دکتر وضعیت اقتصادی نظام و بعضی میگن در حال احتضار استراتژیکیه. چرا آقا محمود و بقیه یه فکری یه تقلی یه کاری یه چیزی نمیکنه؟ به لحاظ استراتژیکی تقلی رو برای جایی میکنن که نتیجه داشته باشه. مرحوم اولی باز خودشو میفرمودن بزن با حضور عرض میکردن بله. میفرمودن که یارو باباش مریض بود گفتش که برو برام دوا بگیر. طرف بدو رفت دوا گرفت و برگشتید بابای مرده. گفت تو هم مسخره کردی گذاشتی بود سر کار تو که میخواستی بمیری خب چرا برای فرستادی دنبال دوا درمون؟ وضعیت اقتصادی هم اینطوریه هر کی بره دنبال درمونش سر کاره. آیه دکتر مدت آقای الهام پیداشون نیست. سر قضیه کردن اگه چرز دیوارم بود به خیلی صدای باید ازش در میومد. نکنه خدای نکرده گم شده باشن یا سربلیس شده باشن. اجازه بدین از منزلشون درخواست میکنیم که بفرستنشون سخنرانی کنن که بفهمیم زنده است. اسم اون قلوب حسین الهام و نیار که یه مقدار حالم بد میشه. اینو که نباید بذارن سخنگوی دولت. اینو باید میذاشتن مسئول خاموشی سربازخونه چون همیشه خاموشه. موقعی که بعد میافتاد جلو چهار تا حرف میزد کشید کنار این آقا محمود بدبخت شد سیبل همه فوشا. آیا دکتر بزن بادر یک نامه داریم که سب کن دیگه نمیخواد سوال بکنی چون الان میبینم که کم کم رسیدیم به آخر وقت برنامه باید تمومش کنی. اما قبل از اینکه نگران بشی خودم برنامه رو با آرزوی خیر برای مقام عظما تموم میکنم. امیدوارم که مقام عظما همیشه عمرشون مثل دستمال رولی سفید و دراز و گهگاهی هم مفید باشه. آیا دکتر بزن بادو شما ایشون رو داغون رو له کردید؟ من کجا داغون رو له کردید؟ دستمال رو بگی میشه له کرد. تو میتونی بگی دستمال رو کثیف کردی؟ این همه مسئله تو دنیا هست. این همه نمیتونی بگی له کردی؟ نمیدونم بیر و سنگ و چوب درخت و اولاق از سر دست و کاغذی نمیگی له کردی؟ نمیتونی زیر چرا وقتی ایشون بردارشون رو جدید قیمه قیمه میکنن نمیگی له شدن؟ تو چرا وقتی که ایشون میگن پشم میکنه ایشون نیست با اون کردن نمیگی له شدن؟ حالا اینجا زبونت دراز شده؟ شما جگر من خون کرده. آید دکتر بزن بادر سرتیب عبدالرحیم موسوی جانشین فرمانده ارتش ایشون گفتن که ما در خارج از مرزها یک اهدافی رو انتخاب کردیم که هر وقت جنگی صورت بگیره ما میریزیم اون اهداف رو داغون میکنیم و نیروهای مسلح به اون نقاط حمله خواهند کرد. این داستانی که این سرتیب احمق عبدالرحیم موسوی تو این موقعیت و تو این هیریویری که یقه نظام همه جا گیره میاد اینو مطرح میکنه چه حرفی هست که ایشون میزنه؟ شما نمیتونی به ایشون حالی بکنی که تو این شرایط اوضاع احوال نباید از شکر را بخورن. چرا؟ خیلی حالی کردن به ایش سخته. این یه چیزایی شنیده که باید الان افه اقتدار بیاد ولی خب عقلش نرسیده. بالاخره تلاش میشه در حد فهم و شعور خودش کرده. حکایت همون سوسکیه که مست کرد رفت همینجوری دست به کمر وایساد جلو دمپایی گفته اگه مردی بزن. فکر میکرد که خیلی اقتدار رو میرسونه. اما این که میگی من چرا حالیش نکردم که از این حرفا نباید بزنه که به لحاظ استراتیجیکی به ضرر نظام بشه میخوام بگم که این از اون کارهاییه که حتی بزن بهادر نمیتونه. این یه تیم 62 نفره میخواد. این از اونایی چاره قوم برملهی. این از اونایی که وقتی که بمیره شب اول قبل باید 62 نفر ملائکه به مال سرش باش سوال جواب بکنن. چرا دو نفر برای سوال جواب 60 نفر برای که حالیش بکنن که سوال جواب چیه؟ میخوام بگم درجه هوشش اینجوری قرب بفرم الهی. Oh, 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 oh
دوستان عزیز در پایان وقت برنامه قبل از اینکه خداحافظی بکنیم از خدمتتون، اجازه بدین که آدرس ایمیل برنامه رو یک بار یادآوری بکنم. آدرس ما هست peikshadi@irantv.com. اما راستش فهم میاد که وقتی صحبت از ایمیل و آدرس ایمیل میشه به چند مورد جالب اشاره نکنم. یکیش عکسیه که دوست عزیزی برامون ارسال کردن، دفتر یک آخوند خمینی صفت در شیرازه که هم میخواسته رو زمین بشینه که تبلیغات دجالگرانش لطمه نخوره، هم میز کار دوست داشته، دوتا رو با هم به شیوه آخوندی تلفیق کرده. همچنین دوست گرامی متین از اصفهان متن طنز بسیار قشنگی برامون فرستادن که واقعا نمونه خوبی بود از همون بزلگویی و شوخ طبعی که هموطنان اصفهانیمون بهش شهرت دارن. قسمتی از متن رو که به داستان کردان مربوط میشه اجازه بدین که خدمتون بخونم. نوشتن که سنگ پای قزوین بعد از شنیدن مصاحبه جدید کردان گفت: خوشحالم که پس از یک عمر تلاش و خدمتگزاری صادقانه بالاخره جانشین مناسبی برای خود پیدا نموده و اکنون میتوانم با آرامش خاطر و برای همیشه اعلام بازنشستگی نمایم. طبق آخرین اخبار رسیده سنگ پای قزوین با شنیدن مصاحبه جدید کردان مبنی بر این که برای استعفا حجت شرعی ندارم و بنده در هر شرایطی خادم خواهم بود و در حالی که از این همه وقاحت و پررویی ایشان به شدت متأثر و روسفید شده بود، برای همیشه از مقام خود کنارگیری کرده و پاسدار کردان را به عنوان جانشین تام الاختیار خود معرفی نمود. در مورد بادنجونایی که دور قاب چیده میشن و موضوعات مشابه هم نکات بسیار نقضی نوشتن که مطمئنم طنز پردازان پیک شادی خیلی ازشون استقبال میکنن. و اما دوست گرامیمون سهیلا دشتی قسمتی از بیانیه یکی از ارگانهای رژیم آخوندی علیه مقاومت ایران رو فرستادن و یادداشتی هم همراهش کردن با عنوان چون قافیه تنگ آید. نکته سنجی بسیار جالبی هم کردن و با برجسته کردن غلطهای املایی نشون دادن که تا کجا هلهلکی و به هر قیمت رژیم میخواسته یه چیزی بالاخره علیه مقاومت ایران گفته باشه. فعال از مجموعه آنچه که ارسال کردید و از همه دوستانی که برای ما ایمیل زدن و نکات و نظرات و پیشنهادهای خودشون رو مطرح کردن تشکر میکنم و تا دیدار بعدی همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. Hey, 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 hey